من میگویم شما میگویی امام حسن اگر قدرت شفا دادن داشت خودش رو شفا میداد دیگه. این ببین اینطوری اگر امام حسن مجتبی علیه السلام اگر قدرت شفا دادن داشت باید خودش را شفا میداد. درسته؟ سوال شما اینه؟ بله. ببینید وقتی که رضای خدا در این باشه که انسان شهید باشه، رسول خدا صلی الله علیه و سلم قدرت شفا دادن داشتن. رسول خدا صلی الله علیه و سلم اون زمانی که مریض بودند میتونست خودش را شفا بده، میدونست از خدا بخواد که خدا او را شفا بده. به همون دلیلی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم مریض شد و در همون مریضی خود از دنیا رفت و خودش را شفا نداد. امام مجتبی علیه السلام فرزند همون رسوله، وصی همون رسوله. هر اشکالی که به رسول الله داری که میتونه خودش را شفا بده نمیده. حضرت به من بگو، حضرت رسول الله قدرت داشت مردم را شفا بده یا نداشت؟ خدا شفا میده. نه، حضرت رسول، خدا بر حضرت رسول خود این قدرت را داده بود یا نداده بود؟ نه نداده بود. خب حضرت عیسی پس از حضرت رسول الله افضله. حضرت عیسی قدرت داره مریض را شفا بده. چرا مسیحی نمیشی؟ تو چرا مسیحی نمیشی؟ نداده بود. ببین پس حضرت عیسی علیه السلام افضل از حضرت خاتم الانبیا. نه چرا افضله؟ خب نه، چون میتونه شفا بده. حضرت عیسی میتونه شفا بده، حضرت خاتم الانبیا نمیتونه. کدامش افضله؟ شما به من بگید. آقا چه فرقی نمیکنه. اون میتونه شفا بده، این قرآن داره، اون معجزش قرآنه. بله خب از این جهت که این شفا نمیتونه بده عیسی افضله. درسته؟ نه آقا فقط که قدرت ها در شفا دادن نیست. تنها چی در شفا دادن نیست؟ قدرت که در شفا دادن. اما یک قدرتی هست یا نیست؟ یک فضیلتی هست یا نیست؟ پیغمبر خدا فقط قرآن را داشت، دیگر معجزه نداشت. عصا داشته، حضرت موسی عصا داشته ولی حضرت عیسی عصا نداشته که. خب حضرت عیسی نداشت، حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. این را مردم بدانید. عقیده ما شیعیان اینه. حالا عمریه بکریه حاضر بشن به خاطر این لجاجت با اهل بیت علیهم السلام، لجاجت با شیعیان، فضائل رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را انکار بکنن. اینا اسمتش را که انکار کردن، معجزاتش را که انکار میکنن، دیگر تمام کارهای بدی را به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که نسبت میدهن، حیا که ندارن. الحمدلله کفر باطنی خود را این جماعت ثابت میکنن. عقیده ما شیعیان اینه، آنچه که به تواتر آمده در کتب روایی ما که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تمام معجزات انبیای گذشته را داشت و فوق اون را هم داشت. این که قرآن داره، قرآن معجزه هست، اما این خود قرآن مریض مرده را زنده میکنه، مریض را شفا میده. خود آیات قرآن کریم مریض را شفا میده. پیغمبری که صاحب این قرآنه، پیغمبری که این قرآن را آورده، اون نمیتونه بده. پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم هم قرآن را داره و هم تمام معجزات انبیای گذشته را داره و این تنافی نداره که اگر قرآن را داره دیگر معجزه نداشته باشه. این حرف پیچگانه پیش جاهلانه هست. هم این معجزه قرآن کریم را داره و هم معجزات انبیای گذشته را داره. همین رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که قدرت شفا دادن داره، حضرت عیسی علیه السلام میتونه شفا بده، این هم میتونه شفا بده. و ما در این باب روایات فوق حد تواتر در بین شیعیان موجوده. ائمه علیهم السلام همینطور. اگر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مریض شده و در این مریضی از دنیا رفته و خودش از خدا طلب شفا هم نکرده، خودش از خداوند متعال طلب طول عمر هم نکرده، خدا راضیه که بمیرد، نگفته خدای مرا 5 سال دیگر عمر بده، خودش را میتونست شفا بده، خودش را هم شفا نداد، این کار را نکرد. حضرت نوح علیه السلام مریض میشد، ملائکه با سنگ میزد، حضرت نوح علیه السلام زخمی میشد، حضرت جبرائیل علیه السلام میومد پرهای خود را میمالید به حضرت نوح علیه السلام، حضرت نوح علیه السلام شفا میافت. حضرت رسول خدا صلی الله علیه و سلم مریضه، بله حداقل جبرائیل میامد از خدا میخواست، جبرائیل هم نخواست، نه رسول خدا صلی الله علیه و سلم مریض شد، شفا هم طلب نکرد، خودش شفا نداد، از دنیا رفت. حضرت امام مجتبی علیه السلام فرزند اوست، همون طوری که رسول خدا صلی الله علیه و سلم میدانست که رضای خدا در اینه که دیگر حالا از این دنیا برم، خدا این را پسندیده که دیگر برم مهمان خدا بشم، در جوار خدا باشم. رضای خدا این بود. اگر رضای خدا را میدانست که زنده بماند، دعا میکرد خدای مرا عمر طولانی بده، یا خودش را شفا میداد. امام مجتبی علیه السلام هم رضای خدا را در همین تشخیص داده که دیگر حالا وقت شهادته، دیگر وقت اینه که برم در دیدار پدر خود امیرالمومنین علیه السلام برم، دیدار مادرم برم، مادرم در انتظار حضرت زهرا سلام الله علیها، دیدار جدم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برم، ایشان در انتظار منه، در جوار خدا برم، در لقاء خدا برم. این را تشخیص داده که رضای خدا در اینه و از خداوند متعال دیگر عمر نخواسته و خودش را شفا نداده و اگر میتونست خودش را شفا هم میداد. اگر میخواست خودش را شفا میداد، اما نخواست، چون خواست خدا این نبود، خواست خدا شهادت بود.
حالا شما این را الحمدلله جایی که عقل است عمری نیست، این حرف را شما اگر بفهمین هم خودتان رو به نافهمی میزنید.